2 نفر بیشتر وجود نداره. کوچک نیستی. چرا با معصیت خدا خودمونو کوچک میکنیم؟ 2 نفر فقط. یکی ذات الله است، دوم انسان است، فرمانده و جانشینش. کسی دیگر هست؟ الله گفته من بعد از من نفر دوم جانشین من. جانشین الله کیه؟ جبرائیله؟ انسانه. این موقعیت رو شما تشخیص داده بودید که شما چه موقعیتی دارید، چه حرمتی دارید؟ و همیشه قدرت فرمانده به جانشینش منتقل میشه. جانشین یعنی کسی که حق امضا رو داره.